भी तो मैं नहीं, ये मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियां, फिर भी क्यों है दूरियां, ये मुझे तो पता। ये इश्क क्यों बेहाल है, उलझा हुआ एक जाल है, हाँ ये जिंदगी। آبجی کارن میدونی عموی ما آمریکا زندگی میکنه، فراری هم داره، ژانویه دیگه میره ما آمریکا. با مامان کلی برنامه داریم. از فلوریدا تا کالیفرنیا با عمو با فراری میریم، خیلی خوش میگذره. چرا انقدر ساکتی؟ چرا هیچی نمیگی؟ بابا فریبا، تو باید ساکت بشی که یکی دیگه هم صحبت کنه. خب به بقیه فرصت بده. خیلی خوب باشه، دیگه هیچی نمیگم، کاملا ساکت. نه ادامه بده، دارم گوش میدم. ای بابا حداقل یه بله بگو، حس میکنم داری تلویزیون میبینی. اصلا هدف دیدارمون این بود که شما و داداش ناصر با هم دیگه حرف بزنید. نه اصلا موضوعی نبوده، داره دروغ میگه فریبا. باشه دارم دروغ میگم. وقتی بهت گفتم منو ببر سینما که قبول نکردی. بعد وقتی گفتم با آبجی کاریم بریم نهار فوری حاضر شدی. اینا رو داره راست میگه. من میخواستم ببینمت. خیلی خوب باشه، شما صحبت کنین، من چند لحظه برم بیرون. نه همینجا پیشمون بشین. برمیگردم. کارن، میخواستم یه چیزی ازت بپرسم. بله. نظرت در مورد من چیه؟ شما آدم خوبی هستین. شما از این ازدواج خوشحالی؟ خوشحالم. کارن، حرف یه عمر زندگیه. این چیزا رو برای این ازت میپرسم چون اصلا دلم نمیخواد به زور با هم دیگه ازدواج کنیم. قبل از ازدواج مهم اینه که دلامون یکی باشن. اصلا اینطوری نیست. شاید شما اینطوری فکر کنید ولی اینطوری نیست. اگه حتی یه ذره هم احساس کنم که از این موضوع راضی نیستم و خوشحال نیستم، خودم کنسلش میکنم. آها. لطفاً به فریبا جون زنگ بزنید که بیاد. غذا سرد میشه. باشه، به فریبا زنگ میزنم. فریبا بیا، غذا رو آوردن. فریبا داره میاد. دلنواز، نکنه جنی چیزی هستی؟ قلبم ریخت بابا. بی آقا، تو هرچی بگی اشکالی نداره. به هر حال خوب شد، خوشحال شدم که دیدمت. یه چیزی بهت بگم. امروز کارن رو دیدم. هیچ حسی نداشتم، نه ناراحتی، نه استرس، نه هیچ افسوسی. اما یه چیز عجیب دیگه هم امروز اتفاق افتاد. تو خیلی به یادم اومدی. خیلی دلم برات تنگ شد. راستی؟ کاملا راست. دلم میخواد فقط جلوی چشمام باشی.
وقتی جلوی چشمام نیستی یه حال عجیبی پیدا میکنم. حوصله هیچی رو ندارم. دلم نمیخواد هیچ کاری بکنم. از خوششانسی من آقا. باید برم خونه. کار مهمی دارم. یه ساعت بعد میبینمت. باشه. راستی آقا، یه سورپرایز برات دارم. وقتی میرفتم بازار دیدم مادر پدرت دارن اسباب کشی میکنن. آقا خوب صحبت کنی ها. بذار اینجا بمونن. اما دلنواز. آقا من دارم میگم دیگه. من اینقدر حق ندارم. چرا همش دستات انقدر گرمن؟ بازم تب داری؟ آخه چرا خودتو درمان نمی کنی؟ دیگه عادت کردم پیشت بسوزم. خیلی روحیه شاعرانه‌ای داری. شما فقط اینو بگو. از حرفم خوشت میاد یا نه؟ هیچ حرفت نیستش که ازش خوشم نیاد دلنواز. حتما تو خونه منتظرم. برو. باش. مامان و بابامو دیدی؟ آخیش بدون اینکه بهش بگیم اومدیم اینجا. شیده یه وقت ناراحت نشه. آخه کسی مگه سورپرایز رو میگه؟ همینطوریه نباید گفت. من از این میترسم که یه وقت اون سورپرایزمون نکنه. همین. من میدونم نمیتونه زیاد ناراحت بمونه. فقط چند وقته یکم خودخواه شده بود. وگرنه حتما تو دلش میخواد که ما بیایم اینجا تو خونه به این بزرگی تنهایی زندگی کنه. و آدم دیوونه میشه به خدا. سلام. علیک سلام. بیا بابا. ببین من نمیخواستم بیام. این مادرت به زور من آورد. راستش. من فقط اینجا برای خوابیدن میام. حالا شما اینجا زندگی کنین اونجا زندگی بکنین برای من فرقی نداره. هر طور که میلتونه. اینجا خونتونه اونجا هم خونتونه. شنیدی؟ همچینم از اومدنمون خوشحال نیست. دعوا هم که نکرد. معنیش اینه که از اومدنمون خوشحاله. تو هم مرغت یه پا داره ها. کجا داری میری؟ غذا نمیخوری؟ نه گشنم نیست. فقط چای می نوشم. صبر کن. اومدم. سلام مامان. علیک سلام. پسرم خیلی دیر کردین. بله خاله. فریبا بعد از نهار بردمون برای خرید. برای همین دیر شد. باشه. من یه خورشت آلو درست کردم. خیلی خوشمزه است. بیاین. نه خاله جان اگه بشینیم غذا بخوریم خیلی دیر میشه. باشه. آره داداش منم خیلی کارا موندن. باید زود بریم. باشه. خداحافظ. باشه کارین بعدم همون میبینیم. این سویچو بگیر و لطفاً برو توی ماشین بشین. باید با خالی صحبتی بکنم. باشه داداش. چی شده پسرم؟ همه چی خوب پیش میره؟ خاله جان یه چیزی رو لطفاً رو راست به هم بگین. کارن از این ازدواج خوشحاله؟ پسرم چرا این سوالو میپرسی؟ آره خوشحاله. تازه ما کل روز داریم از شماها صحبت میکنیم. ولی برای چی اینو میپرسی؟ نمیدونم خاله. به نظر من یه دختر امروزی مثل کارن نمیتونه اینقدر ساکت و سردرگم باشه. اگر مشکلی هست
لطفاً همین الان به من بگین. نه بابا پسرم، اصلا اینطوری نیست. اشتباه برداشت نکن پسر گلم. تو فقط رفت و آمد و داشته باش، یکی دو بار ببینش تا اینکه خجالتش بریزه. در واقع میدونی کاریر من یکم سخت با آدما گرم میگیره. این عادت رو از بچگی داشته، از همون اول. عجب. ممکنه تصورات من باشه، اما بازم شما یه بار حتما از کارن خودتون سوال بپرسید. به نظرم یه چیزی هست که بهتون نگفته. آره من میپرسم، حتما میپرسم، اما مطمئن باش همه چی خوبه، نگران نباش. باشه، خوبه. من رفتم. خداحافظ. خداحافظ پسرم. چطوری اومدی اینجا؟ دلنواز، مامان و بابام اومدن ببینن چی میگن؟ میخوام نشونشون بدمت. اینجا وایسادیم چی در موردت بگم من آخه؟ نه آقا، منو الان نشونشون نده. چرا؟ نمیدونم در مورد من چی فکر میکنن. تازه این همه اومدم خونتون، به خواهرام هم هیچی نگفتم آقا. یه طوری نشه که نذارن بیام اینجا. این درسته، اما من نمیتونم ازت دور بمونم. اصلا نمیتونم. وقتی پیشم نیستی یه بیقراری عجیبی دارم. حوصله هیچی رو ندارم. جدی؟ کاملا جدی. چرا؟ یاد کارن نمیافتی؟ کارن، یاد کارن نمیافتم. اصلا یادش نمیافتم. شاید آدم وقتی مطمئن میشه که نمیتونه کسی را به دست بیاره، دلش صبور میشه. دلم صبور شده، اما دلنواز نمیتونم تو را از دست بدم. نمیتونم از دستت بدم. برای همینه میگم منو به پدر مادرت نشون نده آقا. نمیدونم منو بپسندن یا نه. شما گفته بودی مادرت کارنو نپسندیده بود. فؤاد؟ بله. پسرم تو با کی داری حرف میزنی؟ با هیچ کس. من فقط با تلفن حرف میزدم. آره مامان. اما تو دستت که تلفن نیست پسرم. آره تو دستم که تلفن نیست. باشه ولش کنین. کاری دارین؟ زود بهم بگین. آخه من چند بار باید بهت بگم که در بالکنو ببند. باشه کلی پشه میاد تو. غذا رو گذاشتم اینجا، بخوریش. باشه حتما. باشه. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن.
خواهر بله. از امروز تو از اینجا تا اینجا دعاشو شروع کن خواهر. اما خواهر من که دعای قبلیم هم هنوز کامل نشده. هیچ تداخلی نداره، دوتاشو با هم بخون. بعدم میدونی اگه این دوتا رو با هم بخونی تازه قوی ترم میشی. میدونی که برای علم معنویه، خیلی به درد بخوره. دعای قبلی با اینو تو از اینجا ببین شروع میکن. این موقع کی اومده؟ برو ببین کیه. اگه مشتری بود که بگو فردا بیاد. بعدم خواهر من میخوام دعامو شروع کنم، کسی مزاحمم نشه. باشه. شما اگه نمیتونیم تو زندگی با هم باشیم، بعضی وقتا میتونیم همو ببینیم که. برای چی اومدی اینجا آصف؟ چرا منو تنها نمیذاری؟ چرا نمیذاری با آرامش زندگی کنم؟ فقط اومدم تو رو ببینم. ناراحت نشو، دارم میرم. اگه زندگی تو وقف خدمت به خلق کردی، خب بکن. من هیچ اعتراضی ندارم، اما حداقل عشق تو از من نگیر. اگه خواهر ببینمون تو دردسر بزرگی میافتیم. جهانارا، من هم میدونم دلت چی میگه، هم میدونم عقلت چی میگه. عقلت پیش خواهرته، ولی قلبت هنوزم عاشق منه. ما برای عشق و عاشقی ساخته نشدیم. هدف زندگی ما چیز دیگه ایه. چرا شما اینو متوجه نمیشی؟ من همه چیزو فهمیدم، فقط اومدم یه خواهشی کنم. اگه ما نمیتونیم هیچ ارتباطی با هم داشته باشیم، حرف که میتونیم بزنیم. من با همین دلخوشی میتونم کل زندگیمو بگذرونم. زندگی خودته، میل خودته. من علاقه به این چیزا ندارم. بازم دروغ؟ چقدر دروغ میگی؟ ها؟ دستتو بذار رو قلبت، ببین با رفتن من زندگیت فرقی هم میکنه؟ فرقی نمیکنه. من موندم اینقدر دروغ میگی، چطور این همه دعا میخونی؟ واقعا نمیفهمم چطور کسایی که اینقدر دروغ میگن دعاهاشونم مستجاب میشه. باشه، من رفتم، اما مطمئنم که بالاخره یه روز حتما به هم زنگ میزنی جهانارا. فؤاد حتی یه نگاه هم به هم نکرد. با همه این اتفاقا بازم دارم سعی میکنم اونو فراموشش کنم. بعد اون منو یادش رفته. تو نگاهش یه ذره هم به هم علاقه نبود. یعنی اون واقعا منو یادش رفته. چی شده کارن؟ هیچی مامان، فقط همینطوری. یه چیزی شده بگو. مامان، وقتی با ناصر و فریبا رستوران رفته بودم اونجا فؤاد رو دیدم. یا خدا، اون پسر تا اونجا هم دنبالت افتاده؟ نه مامان، دنبال من نیافتاده بود. اون قبل از ما اونجا بود. فقط یه اتفاق بود. اما مامان، اما چی؟ اون اصلاً به هم محل نذاشت. انگار که اصلاً هیچ وقت منو نمیشناخته. که اینطور، این خوب شد. آبرومون جلوی ناصر و خانواده‌اش حفظ شد. اما مامان، چطوری انقدر زود منو یادش رفت؟ به خاطر من.
به خاطر شما؟ من بهت نگفته بودم روز نامزدیت هی داشت بهت زنگ میزد. من گوشیتو جواب دادم و بهش گفتم که از دخترم دور باش وگرنه برات بد میشه. حالا ببین دخترم، مطمئن باش خیرت در اینه. تو هم فراموشش کن همونطور که اون تو رو فراموش کرده. صلاح اینه که از همدیگه دور باشید. باشه خب من دیگه دارم میرم مدرسه. دخترم تو هم درو ببند. مراقب خودتم باش. باشه مامان جون. باشه خداحافظ. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خاله چای حاضر، زود بیا. این صبونه نخورده کجا داره میره؟ من تعجب کردم. مامان که اومد چطوری یهو غیبت زد؟ من نفس آدم رو حس میکنم آقا. منم گفتم قبول نکردم که کسی بوده. دلنواز، اگه تو بخوای راضی باشی من میتونم با مامان صحبت کنم. راضیش میکنم، حتما راضیش میکنم. اگه قبول نکرد چی؟ برام مسئله ای نیست. من از هیچ کی نمیترسم. یه بار عشقمو از دست دادم، دوباره طاقتشو ندارم. دوباره پیش نمیاد. بذار هر چی بشه راضیش میکنم. آقا دیرت نشده؟ بیمارستان نمیری؟ تو با هم میای؟ نه امروز نه، یه دفعه دیگه. چی شده دوباره؟ چرا اول صبحی باز دمقی؟ خالد، فؤاد. فؤاد چی شده؟ دیدم فؤاد داره با هوا حرف میزنه. چرا مثل دیوونه حرف میزنی تو؟ حتما فکر کردی. دارم راست میگم خالد. چرا حرفمو باور نمی کنی آخه؟ هم دیدم هم شنیدم فؤاد با یکی حرف میزد، اونم چی شده؟ چرا ساکت شدی ها؟ هیچی چیزی نیست. تو فکر کردی، این امکان نداره. صبونه حاضره؟ آماده است، پس بیارش. من دیرم شده، باید برم. چی شده؟ خانم جون، شیرینیه. ما تو محل هیچ کس رو نمیشناسیم. این شیرینی از کجا اومده؟ این مال مغازمه خانم جون. شما بذارینش تو اتاق بالایی. آها، حتما فؤاد خواسته. از خوشحالی اومدنمونه. بده. خانم جون بذارینش تو اتاق بالایی. خیلی خوب باشه، حتما. شما برو.
الو. سلام حضرت بیبی. شناختین من شیده هستم. بگو شیده. حضرت بیبی من خیلی ناراحتم. فؤاد یه سری کارهای خیلی عجیبی میکنه. معلوم نیست تو تنهایی با کی حرف میزنه. همش حواسش پرته. من دارم فکر میکنم همه اینا به خاطر دعاهای شماست. کاملا مشخص شیده. اون دختره ذهن پسر تو دستش گرفته. باید درمانش کنه. این چطور ممکنه حضرت بیبی؟ آدمی که با خودش حرف میزنه دیوونه است. یعنی پسر من دیوونه شده؟ هیچ کس انقدر از من سوال نمیکنه شیده. ایوا، واسه چی نپرسم؟ من پول دادم بهت. برام که مفتکی کار نکردی. امر حضرت بیبی. مشکل چیه دلنواز؟ قبلا کارا رو سه تا با هم میکردی، اما الان نمیتونی یه کار رو درست انجام بدی. چی شده؟ مگه چی شده؟ بهت گفته بودم روی اصول باش. گفتم ذهن پسره رو دستت بگیر، ولی نگفتم مادرش فکر کنه که دیوونه شده. گفتم یا نه؟ عشق اون پسر به کارن خیلی تو دلش قویه حضرت بیبی. برای از بین بردنش باید خیلی زحمت بکشم. شما نمیدونید عشق چه قدرتی داره. خوب میدونم، خیلی هم میفهمم، اتفاقا درکم میکنم. هم عشق رو میفهمم، هم عاشقا رو درک میکنم. به درد نخورترین چیز تو دنیا عشقه. زندگی آدما رو به باد میده. اما بین ما کسی که عاشق پیروز میشه حضرت بیبی. چطور عشق میتونه باعث تباهی دل کسی بشه؟ خب پیش میاد، البته تو دنیای تو. اینجا فقط و فقط ناکامی و بربادی داره. باشه، حواستو جمع کن. کار زینب خانومم انجام بده. 4 روز همش داره میپرسه. فهمیدی؟ آهان راستی، تا 4 روز دیگه نمیخواد اونجا بری دلنواز. بذار پسره با مامان باباش وقت بگذرونه. اینجا یه اتاق خالیه، همونجا بمون. کجا موندی امروز؟ مامان اومده دیگه غیبش زده، شمارش هم که نداد.
دلنواز، تو فعلا برو. من قبل تموم کردن چله یکم میخوام بخوابم. تو 2 ساعت دیگه بیا، قبل ساعت 12. آقا منتظر من بودین؟ این همه وقت کجا بودی؟ از کی منتظرتم؟ حواست بهم هست؟ ببخشید، تو خونه کار داشتم، سرگرم اون بودم. آها، پس کار خونه از من مهمتر شده. 10 دقیقه میرفتی، الان چند ساعت گذشته؟ دیگه پیش نمیاد. ببخشید، گفتم که خونه کار داشتم. بس دیگه آقا، دیگه هر ساعتی بگم همون موقع میام. قول. خیلی خب باشه، بیا بالا. چرا اونجا وایسادی؟ نه، نمیتونم بیام پیشت. همینطوری میتونیم حرف بزنیم. واجبه بیام پیشت؟ آره واجبه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بله؟ این حضرت بیبیت کجاست؟ داخلن، دارن اعمال انجام میدن. نمیتونن شما رو ببینن. ببینین کارتون اصلا درست نیست. اتفاقی که برای پسرم افتاده درست داره؟ حضرت بیبیت کجاست؟ باید باهاش حرف بزنم. چرا معرکه رو انداختی؟ منم اومدم همینو از تو بپرسم. چه دعایی دادی به پسرم؟ که پسرم دیوونه شده، عقلش پریده، با دیوار حرف میزنه ها؟ چه دعایی دادی؟ نه وقتی برای ما داره، نه تو بیمارستان درست کار میکنه. به خاطر دعاهات یه پول حسابی بهت داده بودم حضرت بیبی. و این اصلاً به این معنی نیست که دست از پسر جوونم بخوام بردارم. تو چطور جرأت میکنی با من اینطوری با این لحن حرف بزنی؟ آها، چطور حرف نزنم؟ به خاطر دعاهات من یه پول خیلی خوب بهت داده بودم. حالا دعاهات برعکس شدن. پسر من دیوونه شده. دعاهای من هیچ مشکلی ندارن. شما خودت مشکل داری. اصلا نمیدونی صبر چی هست. بهت گفتم وایسا، تحمل کن، صبر کن. صبر کردی؟ چی فکر کردی؟ چله گرفتن، اعمال انجام دادن آسونه؟ بچه بازیه؟ 4 روز ازت تعویض گرفتم دیگه. چقدر باید صبر کنم آخه؟ ایوا، انقدر با اطمینان اومدم پیشت که فکر کرده بودم بهت سرویس طلا بدم. بعد تو تعویض قلابی بهم دادی. بس دیگه. تعویض قلابی؟ انگار یادت رفته پسرت حتی نمیخواست ریختتو ببینه. به خاطر دعای من امروز باهاش زندگی میکنی. عالمارا، پسرم تو دنیا از همه چیز برای من عزیزتره. چه نزدیکش باشم چه نباشم، فهمیدی؟ اگر تو 2 روز دیگه خوبش نکنی، هر کاری میخوای بکن. چله بگیر، تعویض بده، هر کاری که میخوای بکنی، اما باید پسرمو خوب کنی، فهمیدی؟ اگه تو 2 روز دیگه پسرمو حالشو خوب نکنی، تو این محله که چیزی نیست، من تو کل این دنیا بدنامت میکنم، فهمیدی؟ کسی نخواد ریخت تو ببینه، کار و کاسبی تو به هم میریزم، فهمیدی زنی که؟ این زن خیر نداره. این زن خیر نداره. این زن خیر نداره. عقب بایسا. آره پسرم، حتما خونه است.
الان گوشی رو میدم بهش. کارن دخترم ناصر زنگ زده، میخواد حرف بزنه، بگیر. نه دلم نمیخواد. کارن قرار شوهرت بشی، داری چی کار میکنی؟ بهت میگم حرف بزن. حرف بزن دیگه. الو سلام. بله از هفته دیگه امتحان دارم واسش درس میخونم. بله حتما. خب راستش اگه شما به هم اجازه بدین من میتونم بیشتر روی امتحانام و درسام تمرکز بکنم. خیلی ممنونم. ممنون. فؤاد پسرم، تو اون خرابه چی کار میکردی؟ من؟ کی؟ پسرم من مادرتم، چرا به من نمیگی؟ چت شده آخه؟ موضوع چیه؟ من که چیزیم نشده. شما چت شده؟ چی شده؟ چرا الکی ناراحتی؟ پس آخه این موقع شب تو اون خرابه چی کار میکردی؟ اگه تو چیزید میشد من چی کار میکردم؟ دلنواز، من بهت اجازه میدم. یه جوری باید دل اون پسر رو به دست بیاری که ارتباطش با همه دنیا قطع بشه. ذهنشو برای همیشه قبضه کن باشه. بعد مامانش میاد واسه دست بوسی، به پا میفته و عذرخواهی میکنه. تازه اون موقع میفهمه عالم آرا کیه. آره برو. بگو دیگه آقا، قبول است. قبول است. به نشانه عشق من برای کل عمر به دستت بسته شد آقا. भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा, चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे. دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.